حالا یه غذا رو بذاریم ببینیم چی میشه. اول صبح آمادش میکردن سر چراغ سفتیله یا رو آتش تنور کرسیشو میزلیده تا میپخته. میزلیده خوب جا میافتیده. روغن پاک رو میریزیم. همه این غذا اصلا با این روغن پاک یه چیز دیگه. خب خودشم پوشاش وا میده. باید قشنگ 3 تا 3 تا و نصف آفتاب بخوره. با کرسیم چسباک داشتنده. حالا این نون خشک و بومی هم میخواد. متوجه؟ بهترین چیزا رو همینا بودم خورده. خیلی بس کافی زیاد کنیش چون ما این آشپز که 2 تا شهر قدیما گفتن سر بچه که عرض میشه. آره ما که 2 تا شهر الان بریزیست همیشه هم بزن سری که خب رضا به کجا کشیده کارش. یه رو 10 دقیقه دیگه به جوشه جا میافته. آلو رو حال دیگه بشکنیم. آلو مشکی خوبیه. آلو شاره خوبه. فکر کنم بس چند. خب حالا چند تا قل به هم بزنه 2 آماده با میده خدا. یه ذره که میشکن. خوب میزله حالا. آره. خدا بده بره. بفرمایید پیش بشینید. اینم اشکر ترشاله برزوکی. دست شما درد نکنه. نوش جون دون. نوش جون دون. گوشه به تن دون. بفرمایید. بفرمایید.